سلام دوستای عزیز، امید که جور صحتمند آرام باشین. موضوع امروزی ما راجع به جویدن دندان ها از طرف شب است که دکتر امان الله مدبر متخصص امراض جوف دندان را با خود داریم. سلام دکتر صاحب، صبح شما بخیر. علیکم السلام، صبح شما و بینندگان گرامی بخیر. امید که جور و صحتمند باشید. دکتر صاحب، میشه در مورد جویدن دندان ها از طرف شب مختصرا معلومات دهید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بروکسیسم یا جویدن دندان ها از طرف شب یک عادت ناخودآگاه می باشد و یک حالت غیر ارادی می باشد که معمولا بعض اشخاص از طرف شب دندان خود می جوند. دکتر صاحب، علت اصلی جویدن دندان ها از طرف شب در چی می باشد؟ تحقیقات که صورت گرفته تا هنوز علت اساسیش معلوم نیست. با وجود میتونه که استرس، ترس و هیجان باشد و یا میتونه عصبانیت و این حالت میتونه از بعض اشخاص که مصاب به امراض روانی است، مثلا پارکینسون، اپیلپسیا، امنیژیا، میتونه که عادت دیده شود و یا نزد بعض اشخاص که از دواهای ضد افسردگی استفاده میکند میتونه دیده شود و یا یک تشوشات تنفسی داشته باشد، یک سلیپینگ آپنی داشته باشد، میتونه که عادت دیده شود. دکتر صاحب، جویدن دندان ها چند نوع می باشد؟ بروکسیسم یا جویدن دندان ها عموما به دو نوع می باشد. یک شکلش که اوید بروکسیسم می باشد که حالت بیداری می باشد که در طول روز مثلا شب حالت خشم قرار می گیرد، حالت استرس و یا تشوشات روحی و یا تمرکز بالای یک شی که concentrate to something می باشد و یا میتواند شخصی که رقابت های سالم سپورتی داشته باشد دندان خمیجه یا ما به اصطلاح میگیم دندان هایی میگیم. نوع دومش سلیپینگ بروکسیسم است، یعنی جویدن دندان ها از طرف شب باشد که علتش استرس، ترس و هیجان می باشد. خب دکتر صاحب، میشه در مورد علائم معلومات بدید؟ اعراض علائم نزد شخصی که مصاب به بروکسیسم می باشد از بین رفتن مینای دندان که مینای دندان یک نسج محافظوی خود دندان می باشد که در مقابل گرمی و سردی زمان که می تخریب شد دندان اساس میشه مقابل گرمی و سردی. و دیگر در قدم دو شخص احساس خستگی در عضلات فک و صورت خود می داشته باشد در جریان روز و احساس خستگی و خواب آلودگی در جریان روز می داشته باشد. دوارم خونریزی بیره، لخت شدن دندان ها. راه‌های تداوی در چی می باشد؟ تداوی بروکسیسم درمان آن نظر به دلیل آن است. در صورتی که عوارض آن ناشی از ادویه‌جات باشد با تعویض داروهای مخدر، توصیه ادویه سداتیو، استفاده از محافظ دندانی یا نایت گارد به مریض توصیه می شود که مانع ساییدن دندان ها شود. پوش کردن دندان ها لازمی است چون همین جویدن دندان ها سبب سایش بیش از حد دندان ها می شود. دکتر صاحب، یگانه راه‌های جلوگیری جویدن دندان ها یا بروکسیسم چی می باشد؟ یکی در قدم اول کنترل خشم است، کاهش استرس است، جلوگیری از نوشیدن نوشابه‌ای که حاوی کافئین دارد، جلوگیری از نوشیدن نوشابه‌های الکلی.